یه روزی همه زخمای زندگی خوب میشه، اما بعضی از حرفا هیچ وقت فراموش نمیشن. نه که چون حرف تلخه، نه، چون کسی بهت اونو میگه که اصلا انتظارشو نداری. رفتار بعضی از آدما هیچ وقت از ذهنت پاک نمیشه. شاید اون رفتار از نظر خیلی یا بد نباشه، ولی فقط خودت تویی که میفهمی چقدر به خاطر رفتارش داغون شدی. بعضی اوقات باید سکوت کنی یا فقط به خاطر خودت پیگیر چیزی نشی، اما هیچ وقت یادت نمیره که چی بهت گذشت تا گذشت.